أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام. خوب هستید؟ وعلیکم السلام. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ خوبم خوبم، متشکرم. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. خیلی ممنون. خب بله، تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. شما چه کار میکنی؟ من با شما صحبت میکنم. شما چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. شما بفرمایید، شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شما شام خوردی؟ بله من هم شام خوردم. شما با ارشی حسین صحبت کنید. ارشی حسین سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ بفرمایید. سلام خواهر. حال شما خوب است؟ بله حال من خوب است. حال شما خوب است؟ بله من هم خوبم. اسم شما چیست؟ اسم من تحسین فاطمه است. اسم شما چیست؟ اسم من ارشی حسین است. خانواده شما چه خبر؟ خانواده من خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبند. شما اهل کجا هستی؟ من اهل مبارک پور هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل هند هستم. شما کجا زندگی میکنی؟ من در گجرات زندگی میکنم. شما کجا زندگی میکنی؟ من در لکھنؤ زندگی میکنم. خانواده شما چند نفر هستند؟ خانواده من 4 نفر هستم. در خانواده شما چند نفر هستند؟ در خانواده من 4 نفر هستند. اور اگر سوال کرنا ہو تو ایسے کرتے ہیں، خانواده شما ادھر دیکھیں سب لوگ، خانواده شما چند نفره است. چند نفره کیا لفظ استعمال کرتے ہیں پھر؟ نفره، یعنی آپ کی فیملی کتنے ممبرز والی ہے. خانواده شما چند نفره است یعنی آپ کی فیملی کتنے چیز پرسن والی ہے. جو کہ خانواده میں 4 نفره است. 4 نفره، 10 نفره، 20 نفره، 3 نفره. بله بله. بفرمایید. خانواده شما چند نفره است؟ خانواده من 4 نفری است. خانواده شما چند نفری است؟ خانواده من 6 تا نفره است. 6 نفره. بله. شما یک روز چند مرتبه چای میخوری؟ بله. هر روز شما چند یک روز مرتبه؟ هر روز چند مرتبه چای میخوری؟ بله. شما هر روز چند مرتبه چای میخوری؟ من هر روز 4 مرتبه چای میخورم. شما هر روز چند مرتبه چای میخوری؟ من یک مرتبه چای میخورم. شما چند عدد خودکار داری؟ من 2 عدد خودکار دارم. شما چند عدد خودکار داری؟ من 3 عدد خودکار دارم. شما چند جفت لباس و کفش داری؟ من 3 جفت لباس و کفش دارم. شما چند جفت لباس داری؟ من 10 تا جفت لباس دارم. شما چند دست بشقاب داری؟ شما چند دست بشقاب داری؟ من 3 دست بشقاب دارم. من یک شستایی بشقاب دارم. نه، یک دست بشقاب شیفتایی. من یک دست شیفتایی یک دست بشقاب، یا کہیں ایک دست بشقاب دارم، ایک سیٹ ہے. یک من یک دست بشقاب دارم. بله. بله بفرمایید. برادر شما چند بسته نودل میخرد؟ نودل؟
جو نہیں پڑھا وہ نہ بولے. نوڈلس وہ کہہ رہی ہے. جو ابھی نہیں پڑھایا نہ بولے. آپ بھی چونکیں گی, سب چونک جائیں گے. فرمائیں. شما چند بسته خودکار میخری؟ من 2 بستے خودکار میخرم. شما چند بسته مداد میخری؟ من 3 بسته مداد میخرم. مادر شما چند کیسه برنج میخرد؟ مادرم 2 کیسه برنج میخرد. مادر شما چند کیسه برنج میخرد؟ مادر من 3 کیسه برنج میخرد. شما روزانه چند جفت لباس دوزی؟ ببخشید. من هر روز 1 لباس میدوزم. شما هر روز چند لباس میدوزی؟ من روزانه 1 جفت لباس میدوزم. شما چند جفت کفش داری؟ من 3 جفت کفش دارم. شما چند جفت جوراب داری؟ من 4 جفت جراب دارم. شما فصل کدام جاکت میپوشی؟ من در فصل زمستان جاکت میپوشم. شما در کدام فصل جوراب میپوشی؟ من فصل زمستان جراب میپوشم. شما چی داری؟ من کتاب خودکار دارم. شما چه داری؟ من هم کتاب خودکار دارم. شما چند تا خودکار داری؟ من 3 تا خودکار دارم. شما چند تا خودکار داری؟ من 4 تا خودکار دارم. خودکار مال کیست؟ خودکار مال من است. مداد مال کیست؟ مداد مال برادرم است. چه چیزی برای نوشتن است؟ مداد برای نوشتن است. چه چیزی برای خوابیدن است؟ تخت برای خوابیدن است. شما چه چیزی دوست داری؟ من چای دوست دارم. شما چه چیزی دوست داری؟ من بستنی دوست دارم. شما لباس چه رنگی میپوشی؟ من لباس صورتی میپوشم. شما لباس چه رنگی میپوشی؟ من لباس صورتی. بله من هم لباس صورتی میپوشم. خیلی خوب. تمام شد؟ احسن. خیلی خوب. دوستان اینجا نگاه میکنید؟ دوستان اینجا نگاه میکنید؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 20 تک کی گنتی اہم ہے, وہ یاد کر لیجئے. کری تھی سب نے یہ 2 سے 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. پھر 20 سے لے کے 29 تک وہی ہے جو 1 سے لے کے 9 تک ہے, بس واو لگانا ہے. 20 2 1 20 2 2 20 2 سے, ایسے ہی CO 1 CO 2 CO سے, چہر 1 چہر 2 چہر سے, ایسے ہی پھر 100 تک آسان ہے. ایک دہائی سے دوسری دہائی تک 1 سے 9 تک کی گنتی واو لگا کے لگانی ہوتی ہے, یاد ہے نہیں؟ بڑھیا ایک دہائی سے دوسری دہائی تک پہنچنے کے لیے واو لگا کے 1 سے 9 تک کی گنتی لگا دیتے ہیں. کتنی؟ مثلا 20 تو 1 20 تو 2 20 تو 3 20 تو 4 20 تو 5 20 تو 6 20 تو 7 20 تو 8 20 تو 9 سی. اب 30 سے لے کے 40 تک پھر واو لگا کے CO 1 CO 2 CO سے CO 4 ایسے ہی. ایسے ہی 100 تک کی میں نے آپ کو بتائی تھی. اب 100 سے لے کے 200 تک وہی ہے جو 1 سے لے کے 100 تک تھی, بس واو لگ جائے گا. کیسے؟ دیکھیے نا, دیکھیے. سادو 1 سادو 2 سادو 10 سادو 20 سادو 20 تو 1 سادو 20 تو 2, بس ایک صد لگانا ہے. جہاں جہاں آپ نے 100 تک گنتی میں کیا لگایا تھا, مثلا CO 6 CO 6 بس ایک آپ کو اب 136 کہنا ہے تو ایک 7 سادو CO 6 سادو CO 6, ایک واو بڑھتا چلا جائے گا. ایک واو بڑھتا جائے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تحسین فاتح میں, گل ناز فاتح میں, بولے شبیہ نشاط فاتح میں, ہمیں لے لیا. سادو CO ایک 7 آگے 7 و سی و 6,
पढ़ा कैसे जाता है मैंने आपको बताया था, गिनती और टाइम में वाव पेश की शक्ल में पड़ जाती है इश्काल में। सदोसियो शीश, सदोसियो शीश, ठीक है। अगर हम कुछ करें बढ़िया 30 6 30 6 है नहीं, 100 बढ़िया 30 और 6, अगर तर्जुमा करें लफ्जी 100 और 30 और 6 है नहीं, बढ़िया बढ़िया 100 वाव के माने और है ना, 100 और 30 और 6 कितने हुए 100 सदोसियो सदोसियो। 136 अब एक दहाई से दूसरी दहाई तक सिर्फ वाव लगा के 109 तक की गिनती लगाते हैं, 100 से लेकर 200 तक वही गिनती है जो 1 से 100 तक है, 200 से लेकर 300 तक वही गिनती है जो 1 से 100 तक है। सात बोलिए, सात दिवीस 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 ईसाद चहासद शश कैसे शिष्टाना होता, शिष्टाद हफ्त सद हश सद नुह सद हजार। गिनती इतनी आसान है कि 20 तक की याद कर लीजिए, 20 उसके बाद दहाइयां याद कर लीजिए, फिर सैकड़े याद कर लीजिए, इतनी आसान है। अगर मैं आपसे अभी पूछूं अगर आप मैं इससे पूछूं, आप वाव लगा लगा के बता देंगे, कैसे बोलिए। ये 2000 है ना, हजार, उसके बाद 2000 से 1000 4000 5000, गिनती याद है, वाव वाव लगा के चले जाइए। 2000 नहीं, अगर लंबी गिनती दे दिया है तो कैसे करना, 2000 वाह सीसद वाह चेहल वाह पांच, कैसे देखिए 2000 वाह लगा दीजिए, वाह सीसद वाह चेहल आपके बाद वाह पांच वाह। अब इसे वाव को वाव ना पढ़ के पेश पढ़ दीजिए, 2000 सीसद चेलो 5 आपको ये याद हो गया है 1000 2000 फीसद की गिनती, सैकड़े भी याद हो गया कि ये फीसद है, दहाइया भी याद है कि ये चेहल है, और ये भी इकाइयां भी याद हो गई कि ये 5 है नहीं, बीच में वाव लगा दीजिए, सारी गिनती आ जाएगी। 2000 वाह सीसद वाह चेहल वाह 5, 2000 सीसद चेलो 5, 2000 सीसद चेलो 5 सही है नहीं? तो 20 तक की गिनती सबसे अहम, एक दहाई से फिर दूसरी दहाई तक वही है, वाव लगा के 1 से 9 तक की गिनती, दहाइयों के नाम याद हो जाए, फिर उसके बाद सैकड़े से लेके दूसरे सैकड़े तक वही गिनती है जो 1 से 100 तक थी, वाव लगा देना है जी। फिर सैकड़े याद कर लीजिए, दिवीस सीसद 400 500 600 700 800 900 1000। अब 1000 से लेके 99,000 तक नहीं, 7,000 कितने 9,999 तक हजार ही लगेगा, उसके बाद जाके मिलियन आएगा, 10 लाख पे जाके 1000 2000 6000 4000 10000 20000 30,000 6000 7,000 1 लाख को 7,000 20,000 60,000 40,000 50,000 60,000 60,000 90,000 1 मिलियन, उसके बाद आएगा 1 मिलियन 10 लाख, ठीक है। फिर तो गिनती आसानी आसान है, फिर तो मैं आपको पता है 12 डिजिट वाली भी इतनी आसानी से बोलेंगे आप फिर, ठीक है। इतनी गिनती सिखा दूंगा कि आप अपनी जबान की नहीं जानते होंगे जितनी फारसी की जान जाएंगे, ठीक है। सही है, तो गिनती याद हो गई है नहीं, बहुत आसान है, बहुत आसान है।
جی بہت آسان. آسان ہے. گنتی بس 20 تک اہم ہے. کہاں تک؟ 20 20 تک. تک. اس کے بعد پھر دہائیوں کے نام یاد کرنے ہیں اور پھر اس کے بعد سینکڑوں کے اور پھر ہزار کے پھر ملین 1 ملین پھر 10 ملین پھر ملیارڈ. ٹھیک ہے سمجھ میں آیا؟ بھلے آقا. واو لگنی ہے واو لگتی جانی ہے. ٹھیک ہے اب امید ہے کہ آپ کو 1000 تک گنتی یاد ہو گئی. کیسے 7 تک تو یہ تھی 20 تو 1 20 تو 2 20 تو 3 20 تو 4 20 تو 5 20 تو 6 20 تو 8 20 تو 8 20 تو 80. ایسے ہی 9 2 1 9 2 9 2 9 2 7 مثلا 7 1 7 2 7 2 7 2 4 7 20 7 30 7 40 7 50 7 60 7 واو لگا کے 200 تو 5 200 تو 6 200 تو 6 پھر 101 102 پھر 200 تو 1 200 تو 2 200 پھر 300 تو 1 300 تو 2 100 تک. ایک سیکڑے سے دوسرے سیکڑے تک وہی ہے جو 1 سے 100 تک ہے. جی بھلے آقا. بھلے آقا. بہت آسان ہے. اب اگر میں کل آپ سے آ کے پوچھوں گھبرائیے گا مت. میں آپ سے کہنے لگوں مثال کے طور پر اب آپ سے کوئی میں پوچھوں بتائیے تو کیا کہنا پڑے گا آپ کو؟ 10,000 10,000 واہ 500 واہ 80 مثلا و 80 مثلا و 5 و 10,000 500 82 5 5 10,000 500 82 5 نہیں بھلے آقا. 10,000 500 82 5. اب آپ بڑی بڑی گنتی بھی یاد کر سکتے ہیں. مثلا آپ کو معلوم ہے کتنا ہے 6 5 ہے. اب آپ سے کوئی کہے بتائیے 6 5 ہزاروں 782 بھلے آقا. چلو 6 5 ہزار 45,000 6 5 ہزار 6 5 ہزاروں واو لگا دیجیے 7 واو 8 واو 2 نہیں 2 بھلے آقا. بھلے آقا. ٹھیک ہے. اب آپ گنتی بڑی بڑی خود کر کے لائیں گے. پریکٹس کبھی آپ سوچیں کہ 1000 تک لکھوائی تھی. دیکھیے میں نے اتنی بھی کر دی آپ کر دیں گے اسے. آپ اسے 95 99,000 تک کر کے لائیے گا 10 لاکھ سے پہلے کتنا. اور آسانی کے لیے یہ رکھیے گا ہر 3 ڈیجٹ کے بعد ایک کوما لگا دیجیے گا. جی ہر 3 کے بعد 1 2 3 ہر 3 کے بعد ایک آسانی ہوگی. 99,000 500 5 بھلے آقا. بھلے آقا. اور ایک بار لکھیے یہ کیسے ہوگا جی لکھ کے دکھائیں لکھ کے. اور کیا ہے 99,000 نوت نہیں پتا آپ کو 99 ہے تو پتا ہے 99 ہے نہیں 99 اس کا بس جی ہزار لگا ہے 99,000 500 5 اوکے 500 5 جی 5 نکالوں بھلے آقا. بھلے آقا. جی بھلے آقا. ابھی آپ کی کتاب 10 تک کی یاد کرا رہی ہے. میں نے آپ کو 10 لاکھ تک سے پہلے کی کراتی ہے. اور میں اس لیے آپ ہی کہہ رہا ہے کہ اتنی محنت تو نہیں کرائی آپ نے. آسان ہے. اب آپ کاپی پہ لکھ کے دیکھیے گا اس چیز کو لکھ کے 99,000 تک کی آپ کر سکتے ہیں. کیونکہ 3 سینکڑے تک تو آپ کو آ ہی گئی نا. سینکڑوں تک تو آ گئی نا آپ کو. 500 بھلے آقا. 500 لگائیے. یہ والا کھانا 1000 کا ہے مثلا 5,000 500 5 5,000 500 5 بھلے آقا. بھلے آقا. اور آگے کی گنتی بتاؤں گا اس کا. متوجہ شدید ہمیں شما دوستان بھلے آقا. بھلے آقا. خوب گلے ناز پاتے میں شما برنامه حتی دیتان کا بیان کنی اتنا آرام ہے. چشت گلے ناز پاتے میں سلام آقا. سلام خوب هستی شما؟ ممنون. برنامه تگیتان را بیان بفرمایید. بله آقا.
سلام. اسم من گلناز فاطمه است. من اهل هند هستم. در مبارکپور زندگی میکنم. من دانشجو هستم. من فرزند اول خانواده هستم و بزرگترین خانواده هستم. بزرگترین خانواده هستم. بزرگترین فرد فرد خانواده. فرد خانواده هستم. من هر روز ساعت 4 صبح بیدار میشوم. سپس مسواک میزنم و وضو میگیرم و نماز و دعا میخوانم. بعد از آن دقیق قرآن و مطالعه میکنم. من 7 جلد کتاب دارم. من هر روز یک کتاب میخوانم. سپس در اتاقها جارو میزنم و دوش میگیرم و در آشپزخانه چای و صبحانه آماده میکنم و همراه خانواده هم صبحانه میخورم. بعض وقتی ها صبحانه نمیخورم و زود برای مدرسه آماده میشوم. من سوار ماشین، بعض وقتی ها با سوار اتوبوس مدرسه میروم. من 5 ساعت درس میخوانم. سپس همراه برادرم ساعت 1 بعد از ظهر از مدرسه به خانه برمیگردم. سپس وضو میگیرم و نماز میخوانم و در آشپزخانه نهار آماده میکنم و همراه خانواده هم نهار میخورم. چند ساعت استراحت میکنم و از ساعت 3 بعد از ظهر تا ساعت 4 بعد از ظهر 1 ساعت درس میدهم. سپس در اتاقها جارو میزنم و خانه را تمیز میکنم و شام آماده میکنم. سپس وضو میگیرم و نماز میخوانم و بعد از آن همراه خواهر و برادرم تکلیف مینویسم و با دوستانم صحبت میکنم. بعد از آن از ساعت 9 شب از من 1 روبه به 9 از 1 بھلے آقا یہ والا ٹائم نہیں یاد ہے. از 1 تا 1 من از 1 روبه به 9 تا 1 روبه به 10 زبان فارسی میخوانم. الان سر کلاس هستم و درس مینویسم. الان برنامه هفتگی بیان میکنم. احسن. خیلی خوب. تمام شد؟ بله آقا. احسن. خیلی خوب بود. دوستان متوجه هستید؟ بله آقا. بله. خب این همی تعریف این حرامی شناسید. این حرامی شناسید. انہیں بله پہچانتے ہیں. بله پدر بزرگ نانا کو بھی کہتے ہیں، دادا کو بھی کہتے ہیں. بله. ایسے مادر بزرگ نانی کو بھی، دادی کو بھی. پدر مادر کو تو آپ جانتے ہیں. امو کہتے ہیں چچا کو، امے کہتے ہیں پھوپھی کو. امو چچا، امو یعنی پاپا کے بھائی چچا، اور امے پاپا کی بہن پھوپھی. خالے امی کی بہن خالہ. اب دائی امی کا بھائی ماموں. دائی ماموں. اور چاچی کو کیا کہتے ہیں؟ ہاں ہمسر امو. اب ایک ساتھ ہمسر لگا دیجیے کہ ہسبینڈ اور وائف بن جائیں گے. ہمسر امو چچا کی بیوی یعنی چچی، ہمسر امے پھوپھی کے شوہر یعنی پھوپھا، ہمسر خالے خالہ کے شوہر یعنی خالو، ہمسر دائی یعنی مامی. بھلے آقا. پسر دختر تو جانتے ہیں، بیٹا بیٹی. فی الحال اتنے رشتے یاد رکھیے، باقی میں پھر بتاؤں گا. برادر زادے یعنی بھتیجا بھتیجی، خواہر زادے برادر زادے برادر کی اولاد، خواہر زادے خواہر کی اولاد بھانجا بھانجی. ٹھیک ہے. بھلے من امو نہ دا امو بنے من چہار تا امو دارم امے نہ دارم. بلے دو تا خالے دارم وقت سے تا دائی دارم. شما چند تا دائی داری؟ من 5 تا دایی دارم. آسان خیلی خوبه 5 تا دائی داری. خوش به حاله چون که شما 5 تا دائی داری. دوستان گرامی کنید دائی. من 3 تا دائی دارم. شما چند تا دائی داری؟ من 7 تا دایی دائی شما چه کاره است؟ دائی شما چه کاره است؟ دایی من مهندس است یا روحانی؟
روحانیت بله خاله بله شما چند تا خاله داری؟ من 5 تا خاله دارم. بله من تا 5 تا خاله دارم بله عمه داری؟ بله بله من 3 تا عمه دارم. من عمه ندارم من دوتا من عمه ندارم متاسفانه خیلی عمه یہ پھوپھی ایک ایسا رشتہ ہے کہ اس کا جیسا کوئی نہیں ہو سکتا عمے نہیں ہے ہمارے عمے ٹھیک ہے اور اگر تھی بھی ایک وہ بھی پاپا کی چچا کی بیٹی وہ پاکستان میں اگر ایک نام کی پھوپھی تھی بھی ایک دو وہ بھی پاپا کی کزن سگی تھی نہیں سگی ایسی ویسی تھوڑی ہمارے دادا بہت نیک تھے ان کے ہاں لڑکے تھے لڑکی نہیں تھی لڑکی ہوئی پیدا ہو کے کچھ سال کی مر گئی ایک اور ہوئی وہ جوان ہو کے 14 سال کی ہو کے مر گئی کسی کو پتہ بھی نہیں لگا محلے میں کہ گھر میں اتنی بڑی لڑکی بھی تھی وہ بھی مری پھر 2 پالی وہ بھی نہیں بچ پائی تو کہتے تھے دادا کہتے تھے وہ گھر میں لڑکی نہیں ہوتی جس گھر میں لڑکی نہیں ہوتی وہ گھر منحوس ہوتا ہے وہ بہت روتے تھے یاد کرتے تھے پھر اللہ نے ان کو پوتیاں دی 17 پوتیاں 17 پوتے ماشاءاللہ نہیں مگر وہ جب خود نہیں رہے اور جب رہے جب پہلی پوتی گھر میں ہوئی تھی تو اس کو اتنا گودوں میں پالا کہ اس کی ٹانگ خراب ہو گئی گودوں میں رہے سمجھ میں آ رہا ہے اتنا لاڈ پیار سے لڑکیوں سے بہت محبت کرتے تھے ہمارے دادا لڑکیوں سے بہت محبت کرتے تھے متوجہ ہے ہندوستان اور یہ پھوپھی جو ہوتی ہے یہ الگ ہی ہوتی ہے پھوپھی جیسا کوئی نہیں ہوتا بھائی متوجہ ہے ہندوستان ہفتہ مداری احسن خیلی خوب متوجہ شدید ہمیشہ دوستان اتنا کافی ہے اتنے رشتے اور بھی رشتے پوچھنے ہوں مجھے بتا دوں فی الحال ضروری رشتے یہی تھے نا ہاں ایک اور بھی تو یہ تو اوپر کی طرف کو ہے نیچے کی طرف کو بھی تو لکھوا دوں نوے پوتا پوتی نواسا نواسی پوتا پوتی نواسا نواسی 90 بھلے چیک کیا شما 90 دارت تم میں آپ میں سے کس کے پاس پوتا پوتی یا نواسا نواسی ہے من ندارم متوجہ شدید ہندوستان ہاں دختر لڑکی پسر لڑکا ان کی اولاد کو کہتے ہیں صحیح ہے دوستان الان دقت کنید بله خوب آفرین زهرا صدای من میرسد اینجا نگاه کنید لطفا توجه کنید دوستان آموزش عدد انہوں نے ابھی 1 سے 10 تک سکھایا ہے اور میں نے 99,000 تک بتا دیا آپ کو یک چند درخت در جنگل است یک درخت چند درخت در این جنگل است دو تا درخت بله چند تا درخت در خانه شماست سه تا درخت چند تا درخت در این تصویر وجود دارد 4 این چند درخت است این 5 تا درخت این چند درخت است این 6 تا درخت بله در باغ چند تا درخت انبه وجود دارد در باغ درخت انبه در این باغ چند تا درخت سیب هست در این باغ یہ سیب کا درخت نہیں ہے بتائیے کا سرو کا درخت ہے نا یہ سر بله 9 این 9 درخت است
اینو درخت درخت بل میں فرمائیں یہاں پہ کیا کرنا ہے کیونکہ یہ بھلا بولیے جیسے جیسے میں بولتے جائیے یہ ایک پانچ ہفت شش نو دو نو سه هشت چهار شش بھلے اب یہ کرنا ہے تو کیا کریں یہ دو آفرین زہرا آپ کا مائک بہت ڈسٹرب کر رہا ہے اس سے آفرین زہرا آپ کا مائک پر چہار پانچ دہ نو ہشت ہفت شش یہاں پہ اس کا الٹا کرنا ہے یہاں پہ وہ لکھنا تھا یہاں پہ ایک بولیے دو چهار پانچ شش هفت هشت نو ده گوش کنید و بخوانید آفرین زہرا بفرمایید شما چند تا پیراہنداری آفرین زہرا بله آقا شما چند تا پیراہنداری من پیراهن بله من یک پیراہن دارم بله من چند تا پرتقال دارم تو دو پرتقال داری برادر شما چند تا کتاب دارد او سه کتاب شما چند تا استکان دارید ما 4 تا استکان داریم من چند تا سیب دارم ما چند تا سیب داریم شما 5 تا سیب دارید آنها چند تا توپ دارند آنها 6 تا توپ دارند آن اتاق چند صندلی دارد آن اتاق 7 صندلی دارد آن حیوان چند تا پا دارد آن حیوان 8 پا دارد آن درخت چند تا سیب دارد آن درخت 9 سیب دارد این پسر چند تا مداد دارد این داد دارد بله چند تا 10 آقا بله این پسر 10 مداد دارد آموزش فعل ایک نیا فعل سکھا رہے ہیں یہاں پہ اور آپ کے لیے بالکل نیا ہے یہ نہیں علی آقا تو کہہ تو رہے تو نیا ہے آپ کے لیے یہ نہیں آقا نہیں ہے نا اتنی پریکٹس ہو گئی ہے اتنی پریکٹس ہو گئی اگر گنتی گننے بیٹھے تو گن نہیں پائیں گے کتنی بار پریکٹس ہوئی ہے اس فعل کی ہر روز شما چه میخوانید آپ بھی آپس میں گفتگو کرتے ہیں میں کرتا ہوں کوئی بھی کرتا ہے تو یہ ضرور یا معرفی بھی کرتا ہے یا برنامہ ہفتے کی بھی بیان کرتا ہے تو کتنی بار یوز کرتا ہے اس کو نہیں ہر کوئی تو یہ آپ کے لیے بالکل نیا نہیں ہے من چه میخوانم من کتاب میخوانم تو درس میخوانی او روزنامه میخواند ما درس میخوانیم شما قرآن میخوانید آنها نماز میخوانند بله مصدر کیا ہے خواندن واو سائلنٹ ہے خواندن مضارع اخباری میخوانم میخوانی میخواند میخوانیم میخوانید میخوانا شما چه میخوانی من کتاب میخوانم سب بولیں بله شما چه میخوانید ما خطاب بله طاهره بله نشاط صدای شما صائمه بله من چه میخوانم تو کتاب ما چه میخوانیم شما کتاب او چه میخواند کتاب
آنها چه میخوانند؟ آنها چه میخوانند؟ گوش کنید و بخوانید. ها بله. شما چه میخوانی؟ شما چه میخوانید؟ من چه میخوانم؟ ما چه میخوانیم؟ او چه میخواند؟ آنها چه میخوانند؟ شما چه میخوانید؟ او چه میخواند؟ آقای فیضان صائمه صدای شما نمیرسه. اس کنیز زهرا اطرت ایثار قاسم. آیا آنها کتاب میخوانند؟ شما چه میخوانید؟ تو چه میخوانی؟ آیا شما روزنامه میخوانید؟ نه. آیا شما کتاب میخوانید؟ بله ما کتاب میخوانیم. آیا او روزنامه میخواند؟ آیا آنها روزنامه میخوانند؟ آیا شما روزنامه میخوانید؟ شور کس کے ہاں ہے یہ بچے کس کے ہاں بول رہے ہیں؟ بولی بولے آیا شما روزنامه میخوانی؟ این خانم چه میخواند؟ پاس تو اپنا درست را انتخاب کنی، صحیح جواب چوز کیجئے. او چه میخواند؟ یہ کیوں غلط ہے؟ کیونکہ او کے ساتھ دا لگتا تو وہاں پر ڈال آئے گا. تو چه میخوانی؟ من کتاب پہلا اولی. آنها چه میخوانند؟ آیا شما کتاب میخوانید؟ بله بله ما کتاب میخوانیم. آیا آنها روزنامه میخوانند؟ بله آنها آیا او کتاب میخوانند؟ نه او روزنامه میخواند. بخوانید دوستان. بفرمایید ستاره. شترمرغ. این ستاره است آن شترمرغ است. ستاره در آسمان است، شترمرغ در جنگل است. این حصیر است، این صندلی است. بله حصیر روی در است، صندلی در اتاق است. این شانه است، آن قرص است. من قرص میخورم و با شانه موهایم را مرتب میکنم. این شیرینی است، این سیر است.
شیرینی دریافت چال است، دیر در آشپزخانه است. شیرینی قرمز است، دیر سفید است. پیراهن من صورتی است، پیراهن شما آبی است. شام در اتاق است، صابون در حمام است. من با صابون دوش میگیرم. قاضی با چه چیزی دوش میگیرد؟ آیا قاضی در بازار است؟ دادگاه. من ضعیف هستم، شما قوی هستی. من شلوار سفید می پوشم، شما شلوار مشکی می پوشی. من از شما می ترسم، شما سوس می ترسی. کس کا مائک جس کا آواز ٹکرائی ہے؟ جی ایمان زہرا نیٹ ورک. جی من از شما می ترسم، شما سوسک می ترسی. نہیں میں سوسک سے نہیں ڈرتا. بله. شانه در اتاق است، سطل در حمام است. من ساعت 7 صبح صبحانه میخورم، شما 11:30 صبح صبحانه میخورید. من ساعت 7:30 تحصیل فاطمه شبیحہ سلمہ فیضان. بله من ساعت 7 صبح صبحانه میخورم، شما 11:30 صبح صبحانه میخورید. من ساعت قبل از ظهر صبحانه میخوری. آج بولے این چیز این صندلی کامل است. آن صندلی چطور است؟ من در مسجد نماز میخوانم، شما کجا نماز میخوانی؟ من در مسجد هستم، فروز کجاست؟ روز در جنگل من نان میخورم، شما چی میخوری؟ بله من پول دارم، شما چه دارید؟ من 2 تا گوش دارم، شما چند تا گوش دارید؟ من هم 2 تا گوشت دارم. گوش. بله من بخاری دارم، شما چه دارید؟ من شامی دارم. پول در صندوق است، لباس کجاست؟ لباس در کامود. شطور در صحرا است، شما کجا هستید؟ بله من این صفر است. بله من صفر. شما چه دارید؟ من ضبط دارم.
غذا روی سفره من است. هم ضبط دارم. غذا روی غذا سفره روی است. روی سفره است. میوه کجاست؟ میوه روی میوه سفره روی است. سفره است. من 5 تا خودکار دارم. شما چند تا خودکار دارید؟ من من شش تا خودکار دارم. من فارسی میخوانم، زبان فارسی میخوانم. شما چه میخوانید؟ من زبان فارسی می‌خوانم. بله. خب او درس میخواند، من چه میخوانم؟ شما هم درس درس می‌خوانید. روزنامه بله. میخوانم. این چیست؟ سگ حیوان است. عام چوپان چند تا سگ دارد؟ دو سگ دارد. من کتاب اور یہاں اول تا تا کیوں نہیں ہے؟ میخوانم. بله. اوپر تا نہیں ہے نا، دو سگ دارد، تا ضروری نہیں نہیں ہے ہے، تو آپ لگا بھی سکتے نہیں. من اوکے 5 تا کتاب دارم یا من 5 کتاب دارم ہے وہاں پہ. بله. من کتاب بله. شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول را می‌خوانم. او کتاب چندم میخواند؟ کتاب دوم را می‌خوانم. کتاب سوم را می‌خوانم. ما چه میخوانیم؟ شما شما روزنامه روزنامه می‌خوانید. می‌خوانید. می‌خوانیم. آنا چه میخواند؟ آنها قرآن می‌خوانند. قرآن این می‌خوانم. چیست؟ این اتاق است. این اتاق این اتاق چند تا پنجره دارد؟ چند تا پنجره و در این دارد؟ اتاق احمد در این اتاق چه کار میکند؟ شما چه دارید؟ من دو دست و دو پا و یک دلی دارم. شما زبان میکنید؟ پیتی دارم. بله. آیا صادق روزنامه میخواند؟ شبیه نور معصومه سائمه شبیه زینب نشاد صدای شما نمیرسه دوستان. آیا صادق روزنامه میخواند؟ تو چه میخوانی؟ من قرآن می‌خوانم. ما چه میخوانیم؟ آیا شما کتاب دوم را میخوانی؟ کتاب اول را می‌خوانم. آیا شطور 4 پا دارد؟ کس نے کہا شطور مرکب 4 پا؟ بلے بولا کسی نے. متوجہ شدید دوستان؟ راحت بود درس؟ آسان تھا؟ خیلی راحت بود؟ کم خیلی راحت بود. بله. میں نے پہلے کہا تھا کہ میں نے پہلے دن سے کہا تھا کہ 15-20 دن محنت کر لینا، باقی سب آسان لگنے لگے گا آپ کو مہینے بھر بعد. اب آپ کو کوئی چیز ہارڈ نہیں لگتی ہوگی. متوجہ شدید دوستان؟ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. زنده باشید. خدا حافظ شما.